با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خب خیلی متشکرم که پایین برنامه نشستید و همونجوری که در برنامه‌های قبلی دیدید موضوعات سلامت یکی دوتا نیستن، از مسائل روحی روانی بگیر تا مسائل ماسکولواسکلتال تا مسائل جسمی و بیماری‌های جسمی هم خودش صدها نوع هست که هر از گاهی از متخصصین مختلف برای شما دعوت کردم که به موضوعات مختلفی هم بپردازیم. از اونجایی که مسائل ناباروری و این مشکلات در کشور ما هم خیلی شایع هستند، به همین دلیل از خانم ساغر کثیری متخصص جنین شناسی و ناباروری دعوت کردم که بتونیم این برنامه را با توصیه‌های ایشون طوری برنامه‌ریزی بکنیم که شما عزیزانی که مخصوصا در داخل کشور هستین ضمن دست یافتن به اطلاعات دقیق بتونید اگه احیانا نیازی به درمان یا راه حل‌هایی دارید بتونید از این برنامه بهترین استفاده رو بکنید. خانم کثیری خیلی خوش اومدید به برنامه زنگ سلامت. خیلی از بینندگان ما شما رو میشناسن از برنامه و جاهای مختلف. برای عزیزانی که شما رو نمیشناسن یه مختصری از خودتون بفرمایید تا به ادامه برنامه بپردازیم. مرسی، ممنون از دعوت شما. با درود به همه دوستانی که این برنامه رو تماشا میکنید. امیدوارم که هر کجای دنیا هستید سلامت باشید. بله، ما صحبت‌های زیادی در رابطه با برنامه‌های ناباروری داشتیم در گذشته و شاید دوستان از اون طریق تلویزیون‌های مختلف آشنایی داشته باشند. ساغر کثیری هستم، متخصص جنین شناسی و ناباروری و حدوداً 30 سال هست که در این رشته تخصص دارم و کار میکنم. در انگلستان و البته کشورهای دیگه مسافرت میکنم تا اونجایی که بشه به عزیزانی که دوست دارن بچه دار بشن و آرزوی بچه دار شدن رو دارن بتونیم کمک بکنیم. درود بر شما، ضمن خوش آمد مجدد. خب خانم کثیری بفرمایید برای بینندگان در این اول برنامه بگین که کلاً ناباروری و این مشکلات یعنی چی؟ یه تعریفی از ناباروری برای بینندگان بفرمایید. البته خیلی مشخصه ولی من میخوام از اینجا شروع بکنیم که به ادامه برنامه برسیم. چشم، حتما. متاسفانه مشکلات ناباروری در سالهای اخیر بسیار رو به افزایش. این در کل دنیا اینجوریه و تا چندین سال قبل سازمان بین‌الملل بهداشت میگفتن که حدود 10% از افراد دنیا نابارورن، ولی الان این آمار به 17.5% رسیده. یعنی از هر 6 زوج یک نفرشون مشکل باردار شدن دارن و ممکنه نتونن به راحتی بچه دار بشن. دلایل مختلفی براش هست. به هر حال هم عواملی هست که در خانم ها باعث ناباروری میشه، هم عواملی هست که در آقایون باعث ناباروری میشه. به طور تخمینی میگن 1/3 از مشکلات ناباروری مربوط به دلایلیه که خانم ها نابارور ممکنه باشن. حالا هورمونی ممکنه باشه، از لحاظ مشکل تخمدان باشه، تنبلی تخمدان مخصوصا در ایران خیلی زیاده، و یا مشکلاتی که در رابطه با رحمشون هستش یا ژنتیک یا کروموزومی و غیره. 1/3 هم حدوداً میگن مشکلات آقایون هستش که اونها میتونه مشکلات اسپرمی باشه، تولید اسپرم نداشته باشن یا بسیار کم باشه یا کیفیتش پایین باشه، مشکلات هورمونی و غیره. و حدود 1/3 دیگه در حقیقت میگن یا نامفهومه، یعنی آزمایشات نشون نمیده به خصوص که مشکلی با هر کدوم از زوج باشه، و یا اینکه هر دو مشکلاتی دارن. یعنی پس 1/3 خانم ها، 1/3 آقایون و 1/3 یه کامبینیشنی از هر دو ممکنه باشه و یا اصلا نامفهوم باشه. در هر حال حدود سال 1900
79 اگه اشتباه نکنم اولین بچه IVF به دنیا آمد. تکنیکی به وجود اومد که کمک شد که از راه لقاح مصنوعی ما بتونیم کمک کنیم به زوجهایی که مشکل ناباروری دارن و الان میلیون ها بچه به دنیا اومدن در این 40 و اندی سال که از طریق تکنیک های ناباروری بوده و IUI، IVF یا میکرو اینجکشن و ایکسی که بچه های اکثریت سالم هستن. ریسک IVF خیلی بالا نیستش و بنابراین ما به خیلی از زوجها تو دنیا تونستیم از طریق این تکنیک کمک بکنیم. حالا لقاح مصنوعی یعنی اینکه ما تخمک رو از خانم میگیریم، اسپرم رو از آقا میگیریم و در آزمایشگاه این رو لقاح میدیم. جنین که تشکیل شد میتونیم تا حدود 5 یا 6 روز در آزمایشگاه این جنین ها رو نگه داریم و بعد وقتی بتونیم یک سلکشن خوب، انتخاب خوب از جنین هایی که خوب هستن داشته باشیم، این جنین رو داخل بدن خانم برمیگردونیم، داخل رحم جایگزین میکنیم و این البته خیلی به صورت سادهش من دارم توضیح میدم. بله. جایگزین میکنیم و به امید خدا حاملگی خواهد شد. در طی این پروسه ما باید از داروهای هورمونی زیادی استفاده بکنیم، هم برای تولید بیشتر تخمک در خانم ها و هم برای اینکه بتونیم رحمشون رو آماده بکنیم برای اینکه این جنین هایی که آماده شدن در آزمایشگاه رو براشون برگردونیم. معمولا چون که الان میتونیم جنین های بسیار خوبی با کیفیت بالا در آزمایشگاه تولید کنیم، معمولا یک جنین برمیگردونیم. اگر خانم بالای 40 سال باشه میتونیم تا 2 جنین براشون بذاریم. در بعضی از جاهای دنیا ممکنه 3 یا حتی 4 جنین بذارن، ولی خب این ریسک رو میبره بالا که 2 قلو، 3 قلو یا 4 قلو حامله بشن و دلیلی که میگم ریسک، شاید بعضی از مریضا خیلی دوست داشته باشن که در به قول معروف در یک دوره بتونن 2 قلو حامله بشن و 2 تا بچه‌ای که میخوان به دنیا بیارن، ولی این رو باید اینجا گوشزد کنم که وقتی ما بیشتر جنین بذاریم و ریسک چند قلو شدن رو بالا ببریم، ریسک سقط ناخواسته جنین هم میشه. متاسفانه. بله. خب خانم ساغر، من از اونجا که میخواستم دلایلش هم بپرسم شما به خوبی توضیح دادین، برسیم به این موضوع که در کنار این مشکلات حالا جسمی یا ژنتیکی، هر جوری که شما صلاح بدونید توضیح بدین، یه سری مسائل محیطی مثل استرس، شرایط جسمانی افراد و مخصوصا روحی افراد میتونه تأثیراتی در این موضوع داشته باشه یا خیر؟ 100% سوال بسیار خوبی کردید. لایف استایل یا راه و روش زندگی یکی از عوامل بزرگ ناباروری هستش. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگه بخوام توضیح بدم، اول از همه کشیدن سیگار، مشروبات الکلی، اینا میتونه بر روی هم اسپرم، هم تخمک، هم تولیدشون، هم کیفیتشون تاثیر بذاره. برای کسایی که افزایش وزن دارن، کسایی که بسیار لاغر هستن، ما میدونیم حدود 13% از مشکلات ناباروری یا به خاطر اینکه خیلی چاق هستن یا به خاطر که خیلی لاغر هستن. دلیلش هم اینه که وقتی که یا وزن بالا باشه بیش از حد یا پایین، هر دوش مشکلات هورمونی در بدن تولید میکنه و این مشکلات هورمونی بالانس رو از بین میبرن و در تولید و کیفیت تخمک و اسپرم میتونن تاثیر بذارن. یکی از چیزهای اولیه‌ای که ما از زوجها چک میکنیم همون BMI یا توده شاخص بدن هستش و اینکه اگر کسانی که ورزش به اندازه کافی نمیکنن، کسانی که خیلی استرس بالایی دارن، این میتونه تاثیر بذاره، چون هورمون‌های استرس و هورمون‌های بارداری در حقیقت با هم دیگه برای ریسپتورهایی که باید استفاده بشه تو بدن میجنگن، یک ریسپتور رو دارن، بنابراین اونها میتونه تاثیر بذاره بسیار زیاد.
عوامل دیگه عوامل محیطی هستش. آلودگی هوا شدیداً تاثیر داره و من دلم خواهد در بقیه صحبتمون حتما یه مدت کوتاهی رو ما به این موضوع به این معضل صحبت بکنیم، چون مخصوصا در کشور عزیزمون ایرانی الان مشکل بزرگی آلودگی هوا، آلودگی غذا، آلودگی آب، مسائل محیطی به عنوان الکترومغناطیس هایی که هستش در اثر ریدیشن های مختلف، ریدیشن و تشعشعاتی که از پارازیت ها میاد. اینها بسیار میتونه تاثیر بذاره. واقعا مثل اینه که مثلا کسی رو تشبیه کردن که به قدری این تشعشعات الکترومغناطیسی به خاطر پارازیت ها در ایران زیاد بوده که میگفتن مثل اینه که یک نفر 24 ساعت تو مایکروویو بشینه و اینها تاثیرات بسیار زیادی روی تولید تخمک و اسپرمات و کیفیتشون داره. بنابراین تمام این عوامل میتونه تاثیر گذار باشه. بله، سپاس از شما. به یه سری مسائل اشاره کردین که در رشته ما هم خیلی نقش بسزایی داره، مخصوصا موضوع کنترل وزن و اضافه وزن که همون BMI اینا به 10 برنامه در این مورد داشتیم که بینندگانی که دوست دارن چجوری اینو کنترل بکنن، وزنشون رو بیارن پایین، به برنامه‌های آرشیو ما مراجعه بکنن. خیلی نکات توصیه خیلی خوبی داریم که یکی از تاثیرات دیگه ورزش و نحوه زندگی سالم، خانم کثیر خودتون بهتر میدونین که اون آرامش و شادابیه که به روح و روان افراد میده و از اونجا که کسانی که مشکل نازایی دارن، حالا فرق نمیکنه چه طرف مرد یا زن، اون استرس بالایی که در اون دوران اینا باش زندگی میکنن و ورزش دقیقاً میتونه مثل آبی روی آتیش این استرس رو بیاره پایین که باز میتونه تقویت بکنه برای رسیدن به این اهدافشون. خب خانم کثیری، میدونیم که این موضوع متاسفانه در کشور ما، البته در سایر کشورها یه مقدار قوانین از نظر حکومتی و دولتی در این مورد تصویب میشه و دخالتایی دارن، ولی آزادی و حق انتخاب را از مردم به هیچ وجه نگرفتن. ولی در کشور دیکتاتوری و بیخردی مسئولین در کشور ما یه سری قوانین همیشه پیش پای مردم گذاشتن که نه تنها مشکلاتی را در این مورد ایجاد کردن بلکه دخالت‌هایی هم میکنن. کلا نقش حکومت‌ها و مخصوصا در ایران مسئولیت‌های این مدیران در هر شرایطی که باش این قوانین رو وضع میکنن چه تأثیراتی میتونه روی این موضوع داشته باشه؟ بله، باور کنید من سعی کنم خیلی علمی نگرش دارم و احساسی نشم راجع به این موضوع، چون من وقتی راجع به ایران و ناباروری در ایران صحبت میکنم باور کنید ناخودآگاه یه حس غمی در من به وجود میاد، به خاطر اینکه میدونم با مریض‌های بسیاری در ایران در تماسم و میدونم که چقدر مشکلات زیادی دارن. من شاید تو این یه برنامه واقعا وقت نشه که همه رو براتون توضیح بدم. جناب محوض‌زاده، من فقط سعی میکنم اینا رو به صورت شاید فهرستی توضیح بدم. بله. در درجه اول خب یکی از مشکلات عمده‌ای که الان در تمام جهان وجود داره در رابطه با ناباروری سن ازدواج هستش و سنیه که زوجها میخوان باردار بشن. خب در کل جهان خیلی دیرتر شده، یعنی ما خیلی دیرتر اقدام میکنیم برای تشکیل خانواده. این از علایل اصلیش مشکلات اقتصادیه که جوانهای ما نمیتونن اون زمانی که دلشون میخواد ازدواج بکنن و بنابراین مخصوصا برای خانومها وقتی بالای 30 سال میرن و یعنی بهترین دوران با اینکه بتونن باردار بشن بین 20 تا 30 سالگیه.
وقتی 30 سال به بالا میرن یه مقدار مشکلات کم کم شروع میشه خودش رو نشون دادن. چرا که ما خانم ها با تخمک هایی که داریم به دنیا میایم، یعنی ما تولید تازه نداریم. یعنی خانم 30 ساله تخمکش سنش 30 سالشه، خانم 35 ساله یا 40 ساله سن تخمکش هم 35 ساله است. مثل هر سلول دیگه بدن ما که با ما پیر میشه و سنش بالا میره، این اتفاق برای تخمک میفته. با این تفاوت که مخزن تخمکی که ما داریم چون تولید جدید نداره، هر ماه که ما تخمک آزاد میکنیم و پیریود میشیم یک مقدار بسیار زیادی از اونها را از دست میدیم. بنابراین خانمی که 35 سالش میشه هم از لحاظ کیفیت تخمک مشکل پیدا میکنه، هم از لحاظ کمیت، یعنی هم تعداد کم میشه هم کیفیت کم میشه. بالای 40 سال یک سراشیبی بسیار بسیار زیادی اتفاق میفته و برای همین هم خانمایی که بالای 35 سال میرن ریسک مشکلات ژنتیک در بچه بالا میره. بالای 40 سال همینطور و بعد سخت‌های ناخواسته شروع میشه و تقریبا تا حدود 42 سالگی دیگه شانس حاملگی طبیعی به زیر 5% میرسه و حتی خیلی موقع به زیر 2%. پس این مشکلات اقتصادی که داره باعث میشه در جامعه ما جوانها دیرتر بتونن ازدواج کنن و اقدام کنن برای تشکیل خانواده، یکی از مشکلات عظیم ناباروریه. مشکلات دیگه‌ای که ما داریم میبینیم که در جامعه وجود داره، حالا قبل از اینکه من به آلودگی هوا برسم، مشکل عفونته. عفونت یکی دیگه از دلایلیه که میتونه باعث ناباروری بشه. این عفونت میتونه به دلیل‌های مختلف باشه، مخصوصا اگر که حاملگی ناخواسته‌ای بوده و منجر شده به اینکه خب میدونین در ایران سقط عمدی جنین غیر قانونیه و برای دکترهایی که بخوان این کار رو انجام بدن و حتی داروهایی بدن به اون عزیزان که بتونن به هر دلیلی نمیتونن بچه رو نگه دارن، بعضی موقع مشکل ژنتیکی ممکنه بچه داشته باشه، به هر دلیلی اگر این کارها در کلینیک های غیر استاندارد در زیر زمین ها به دست افرادی که پزشک نیستن، به دست کادر درمانی که وارد نیستن انجام بشه، میتونه باعث مرگ و میر اون زن بشه، میتونه باعث عفونت های شدید بشه و متاسفانه باعث ناباروری بشه و ما این رو در ایران بسیار میبینیم. من اگر اشتباه نکنم بین 300 تا 600 هزار سقط جنین عمدی در ایران وجود داره که حالا اینو میتونیم ربطش بدیم به یکی از مشکلات دیگه‌ای که در ایران هست و اون هم این که قرص‌های ضد بارداری و کاندوم در همه جا به صورت رایگان وجود نداره و این یکی از همین نکته بعدی بود که ببخشید میان کلامت من میخواستم بهش برسیم، وقتی منم 5-6 دقیقه بیشتر نمونده برای آب و هوا هم خودتون دیگه تنظیم کنید. مرسی. و برابر این جمع کردن این لوازم ضد بارداری به خاطر اینکه میخوان افزایش جمعیت بدن، این شدیداً داره تاثیر میذاره روی سقط‌های عمدی که در زیر زمین ها ممکن انجام بشه و باعث مشکلات ناباروری بشه. من میان کلامتون این در حالیه که در همه کشورهای غربی و آمریکایی و غیره تمام این راه‌های پیشگیری و قرص و این مواد مختلف فری آف چارج، یعنی مجانی در اختیار همه مردم قرار داره. این مشکل بزرگی در ایران هست یا نه؟ خیلی، به خاطر اینکه اولا هزینه ها بالا هستش، دوما وقتی هزینه بالا هستش یا در دسترس به اندازه کافی نباشه، حالا چه داروهای ضد بارداری چه داروهای دیگه درمانهای ناباروری، بعد اتفاقی که میفته های مریض ها به بازار سیاه باز میشه که معلوم نیست این داروها چجوری وارد شده، کجا نگهداری شده، شرایط نگهداریش درست بوده یا نه، که خود اون باز میتونه باعث امراض و مشکلات دیگه بشه.
قبل از اینکه فراموش بکنم، وقتی که لوازم پیشگیری درست وجود نداشته باشه، متاسفانه اتفاقی که در ایران افتاده، ما داریم میبینیم که بیماری‌های مقاربتی بسیار رو به افزایش، از جمله ویروس HPV، و این دوباره خود این یکی از معضلاتی هستش که داره باعث ناباروری در ایران میشه. پس ما میبینیم وقتی که به درست مدیریت نمیشه، از راه‌های مختلف داره به این مشکل و معضل ناباروری افزایش پیدا میکنه. صدمه به جون، روان و صدمه‌های مالی داره به بیشتر میکنه. بله ممنونم ساغر خانم. و ببخشید من یه چیز اینجا، درمان‌های ناباروری بسیار بسیار گرونند هر کجای دنیا، مخصوصا در ایران هم این چنینه، و بنابراین اگر اتفاقی برای عزیزانمون بیفته، شاید به اندازه کافی و به راحتی نتونن برن درمان کنن و متاسفانه مجبورن با اینکه بچه دار نتونن بشن کنار بیان و کاری از دستشون برنه. معذرت میخوام من تو صحبت شما. نه مرسی، راحت باشین. نه تنها درماناش گرونه، بلکه چون این یک پروسه چندین سال طول میکشه، در از مقادیر خیلی بالایی در میاره. خانم کثیری، امیدوارم اینم به بینندگان مژده بدم که خانم کثیری هم از اعضای فعال انجمن ملی سلامت راضی هستن و برنامه مدیریت سلامت دوستان و اون حکمرانی سلامت خیلی وسیعه که با همکاران عزیزی در این رابطه ما خیلی فعالیت زیادی داریم. از اون بابت از شما سپاسگزاری میکنم. خواستم مژده به بینندگان بدم که همه این مسائل در برنامه که انجمن راضی داره کاور میشه. ما چند دقیقه بیشتر وقت نداریم. به موضوع آب و هوا هم بفرمایید که این از دست ندید. حتما. بله ببینید، من چون که الان مخصوصا در ایران از لحاظ مشکلات آب و هوایی ما بسیار آلودگی هوا داریم و مشکل هستش، من چون مجبورم ایندک بزنم چون میخوام چند تا آمار بخونم. ببینید خطر ناباروری به خاطر آلودگی هوا، به خاطر دیوکسید گوگرد و دیوکسید نیتروژن که در هوا هستش، اینها باعث التهاب شدید میشن در بدن، حالا هم خانم ها هم آقایون، ولی مخصوصا در خانم ها، و اینها باعث میشه که تخمک های بالغ کمتری در تخمدان باشه، باعث تولد زودرس بچه میشه، کم وزنی در بچه میشه، باعث سقط جنین میتونه بشه. و اومدن تخمین میزدن که سطح دیوکسید نیتروژن که در هوا هستش در ایران به همون اندازه سیگار کشیدن در دوران حاملگی داره تاثیر میذاره، و نه تنها رو جنین داره تاثیر میذاره، بلکه اون جنین در شکم مادرش تخمدان‌ها و بیضه‌هاش فرم میگیره و شکل میگیره و تکامل پیدا میکنه. این مشکلات نه تنها در نسلی که الان میخواد حامله بشه و جنینی که در شکم مادر هست میتونه تاثیر بذاره، بلکه تخمین زدن تا 30 نسل آینده میتونه تأثیر گذار باشه. در کشور چین بر روی 18,000 زوج اومدن تحقیقات کردن که این 18,000 زوج در شهرهایی بودن که آلودگی هوا بسیار بوده، شبیه اتفاقی که در ایران داره میفته، و نشون دادن که خطر ناباروری اونها 20% افزایش پیدا کرده. من میدونم وقت ما کمه، من راجع به این مورد صحبت‌های زیادی دارم، ولی امیدوارم برای آینده کشورمون و زوجهایی که میخوان نسل‌های آینده سالم به دنیا بیارن که ما بتونیم سریعا با این مسائل حلشون بکنیم و مدیریت بکنیم و از این بحران بیرون بیایم. سپاس از شما خانم کثیری. بله مطالب خیلی زیادی هست که از همینجا قولش میگیرم در برنامه دیگه به مسائل تکنولوژی و اینکه بیماران از چه راه‌های مختلفی میتونن این مشکلاتشون رو حل بکنن بپردازیم. بحث خیلی خوبی بود، سپاسگزارم از مطالبی که فرمودین. اگه در حد یک جمله خداحافظی چیزی میتونیم به بینندگان بکنید در خدمتتون باشیم. این که مراقب خودشون باشن. میدونم الان با شرایط اقتصادی الان تغذیه سالم شاید بسیار مشکل باشه در کشورمون، ولی تا اونجایی که میتونن
از هر راه و روشی که میتونن، اگر حامله هستن میتونن برای حتی مدت کوتاهی خارج از شهرهای بزرگ که آلوده هستن زندگی بکنن، کمک بسیاری به بچهشون و نسل‌های آینده میکنن. سپاس از شما. متاسفانه شهرهای بزرگ ما با این وضعی که پیش میره احتمالاً به تعطیلی میرسن و مجبور میشن برن به روستاها و جاهای خوش آب و هوا. امیدواریم که این حکومت سرنگون بشه و ما از تمام این مشکلاتی که مردم ازش رنج میبرن، که تمام شاخه‌های زندگی هست، یکی دوتا نیست، ناباروری هم یکی از اوناست که الان ببین خوبی توضیح دادیم چقدر تاثیرات بسزایی داره، مردم ما راحت بشن. خب بینندگان خیلی سپاسگزارم که این برنامه را نشستین و تماشا کردیم. در اینجا به اتفاق خانم ساغر کثیری، متخصص جنین شناسی و ناباروری، با شما عزیزان خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.